خبر به فریدون میرسه که وصلت انجام شده و پسران فریدون در حال بازگشت به ایران هستند. بعد به ایرج توصیه میکنه که برادران تو در حال آماده سازی برای یک جنگ هستند و اگر میخوای شکست نخوری تو به اونها حمله کن. فریدون بعد از اینکه ضحاک رو توی دماوند اسیر میکنه شاه ایران میشه و پادشاهی 500 ساله خودش رو آغاز میکنه. پایتخت فریدون آمل هست. فریدون به نوعی پادشاه کل جهان هست، یا حداقل اون جغرافیایی که اون موقع شناخته شده بود، به این ترتیب که ایران و عربستان قسمت مرکزی حکومت رو تشکیل میدن و بقیه مناطق حالت درجه 2 دارن و به نوعی مشترک المنافع هستند با حکومت مرکزی ایران. چیزی شبیه بریتانیا که انگلیس حکومت مرکزی هست و کشورهای دیگه‌ای هم هستند که مشترک المنافع هستند با حکومت مرکزی بریتانیا. حالا بعد از سالهای طولانی دوباره شادی و برکت و خردمندی به ایران برگشته، مردم جشنهای بزرگ برگزار میکنن و همه برای پادشاهی فریدون دعا میکنن. فریدون به زودی صاحب 3 پسر میشه، 2 پسر بزرگتر از شهرناز و پسر کوچکتر از ارنواز. این 3 پسر اسمی ندارن تا اینکه به سن جوانی و ازدواج میرسن. حالا که موقع ازدواج اونها شده، فریدون وزیر خودش رو به کشورهای اطراف میفرسته تا 3 شاهزاده، 3 خواهر پیدا کنن و اونها رو به عقد 3 پسر فریدون در بیارن. بعد از جستجوی طولانی وزیر فریدون دختران پادشاه یمن رو پیشنهاد میده به فریدون و فریدون هم موافقت میکنه. وزیر فریدون پیش پادشاه یمن میره، احترام میذاره و 3 دختر پادشاه یمن رو برای 3 پسر فریدون خواستگاری میکنه. پادشاه یمن که گویا وابستگی و علاقه شدیدی به دختراش داشته، خیلی مایل نبوده که به سادگی دختران خودش رو به عقد پسران فریدون در بیاره و اونها رو از خودش دور کنه. برای همین جوابی که به وزیر فریدون میده این هست که این وصلت باعث افتخار ما هست، اما من اول باید 3 پسر فریدون رو ببینم. وزیر این پیام رو به فریدون منتقل میکنه و فریدون هم موافقت میکنه و 3 پسر خودش رو آماده سفر به یمن میکنه. اما قبل از سفر یک نکته ای رو به این 3 پسر خودش یادآوری میکنه. بهشون میگه پادشاه یمن میخواد شما رو امتحان کنه و امتحانش هم به این شکل هست که 3 دختر خودش رو که بسیار شبیه همدیگه هستن کنار همدیگه مینشونه و از شما میخواد که تشخیص بدید کدوم دختر بزرگتر هست، کدوم وسطی هست و کدوم کوچکتر هست. و حیله‌ای که به کار میبره این هست که جای دختر بزرگ و کوچک رو عوض میکنه. با این نکته پسران خودش رو رهسپار یمن میکنه و اونها به خواستگاری دختران پادشاه یمن میرن. پادشاه یمن هم از اونها استقبال میکنه، یک مراسم باشکوه برگزار میکنه و اونها رو به یک ضیافت شام دعوت میکنه. طبق همون چیزی که فریدون پیش بینی کرده بود، 3 دختر خودش رو توی اون مهمانی میاره جلوی پسران فریدون و از اونها میخواد که تشخیص بدن کدوم دختر بزرگتر هست و کدوم یکی کوچکتر هست. و خب پسران فریدون که از قبل حیله پادشاه یمن رو میدونن، به درستی تشخیص میدن که دختر بزرگتر، دختر وسط و دختر کوچکتر کدوم هست. به هر ترتیب مراسم شام تموم میشه و پسران فریدون به خیمگاه خودشون برمیگردن تا استراحت کنن. اینجا پادشاه یمن ولکن ماجرا نیست و میخواد یک حیله و آزمایش دیگه‌ای به کار ببره تا پسران فریدون رو مورد ارزیابی قرار بده. با اون قدرت جادویی شاهانه‌ای که داره، یک باد سردی رو روانه خیمگاه پسران فریدون میکنه به طوری که کل اون صحرا یخ میزنه. اما پسران فریدون با اون قدرت شاهزادگی که احتمالاً داشتن بر این سرما هم غلبه میکنن و وقتی که صبح روز بعد پادشاه یمن میره ببینه پسران فریدون در چه حالن، میبینه که حال بسیار عادی دارن و سرما و طوفان بهشون اثری نکرده. به این ترتیب بعد از آزمایش‌های مختلف راضی میشه که دختران خودش رو به پسران فریدون بده و به این ترتیب اونها راهی ایران میشن. خبر به فریدون میرسه که وصلت انجام شده و پسران فریدون در حال بازگشت به ایران هستن. اینجا خود فریدون حالا میخواد پسران خودش رو امتحان کنه، خودش رو به شکل یک اژدها در میاره. تو قسمت قبل دیدیم اونجایی که فریدون به سمت اورشلیم حرکت میکرد قدرت‌های ماورایی رو فرا گرفت و الان هم از همون قدرت‌های ماورایی استفاده میکنه، خودش رو به شکل یک اژدها در میاره و به سمت 3 پسر خودش میره. پسر اول به محض دیدن اون اژدها احتیاط میکنه و خودش رو از اون اژدها پنهان میکنه، به نوعی پناه میگیره و فرار میکنه. پسر دوم بیدرنگ شمشیر خودش رو در میاره و آماده جنگیدن با اون اژدها میشه.
اما پسر سوم که پسر کوچکتر هست با اژدها حرف میزنه و به نوعی از در مذاکره وارد میشه و میگه میدونی ما پسران فریدون هستیم و اینجا جای تو نیست و این تو هستی که باید فرار کنی. اینجا جای جنگیدن نیست، در جایگاه ما نیستی. اون اژدها که خود فریدون هست ناپدید میشه و به کاخ خودش برمیگرده و منتظر بازگشت پسرانش میشینه. وقتی که پسران فریدون به کاخ برمیگردن، فریدون میگه اون اژدها من بودم و میخواستم شما رو امتحان کنم و بعد هر سه پسر خودش رو تشویق میکنه و به تصمیمی که هر کدوم از اون پسرها گرفتن احترام میذاره. به پسر اول میگه تو احتیاط رو انتخاب کردی که کار بسیار عاقلانه ای هست. بعد رو میکنه به پسر دوم و دلیری و شجاعت اون رو تحسین میکنه و بعد رو میکنه به پسر سوم و میانه روی و خردمندی اون رو تشویق میکنه و بعد روی هر کدوم از سه تا پسرش اسم میذاره. پسر بزرگتر رو سلم نامگذاری میکنه، اسم پسر دوم رو میذاره تور و پسر سوم که پسر کوچکتر باشه اسمش رو میذاره ایرج. کمی بعد با مشاوران و ستاره شناسان یک طالع بینی انجام میده از آینده و میفهمه که قرار جنگی بین این سه پسر پیش بیاد. کمی بعد قلمرو پادشاهی خودش رو بین سه پسر تقسیم میکنه. روم و قسمت‌های غربی ایران رو به سلم میده، قسمت‌های شرقی ایران رو شامل فلات مرکزی آسیا و چین رو به تور میسپره و اسم اون مناطق میشه توران و قسمت مرکزی حکومت خودش رو که شامل ایران و عربستان بود به ایرج میده. سالها میگذره، فریدون پیر میشه و کم کم آتش اختلافات شعله‌ور میشه. یک روز سلم برای برادرش تور نامه‌ای مینویسه و میگه ما جوان بودیم و پدر به نوعی ما رو فریب داد. قسمت‌های درجه 2 و نامرغوب قلمروی خودش رو به ما دو تا پسر بزرگترش داد و قسمت مرکزی و اصلی حکومت رو به پسر کوچکتر داد و این لیاقت ما نیست، در حق ما ظلم شده. تور هم به محض اینکه نامه سلم رو دید عصبانی شد، جوش آورد. از اون قصه اژدها یادمون هست که تور آدم زودجوش و عصبی بود و به فکر دلیری بود بیشتر تا اینکه بخواد فکر و احتیاط بکنه. و تور هم حرف برادر بزرگش رو تایید کرد و گفت بله به ما ظلم شده و ما باید یک کاری انجام بدیم. این دو برادر یک جلسه‌ای با هم گذاشتن، همدیگه رو ملاقات کردن و یک نامه‌رسانی رو پیدا کردن و بهش گفتن برو به فریدون حرف دل ما رو بزن و از طرف ما بهش بگو تو بزرگتر کوچکتر رعایت نکردی، ما که پسران بزرگ تو بودیم آواره کردی، از خود دور کردی و قسمت‌های نامرغوب قلمروی خودت رو به ما دادی. ایرج که پسر کوچکتر بود اون رو پیش خودت نگه داشتی. و بعد هم یک شرط گذاشتن، به نوعی یک ضرب الاجل تعیین کردن و گفتن یا تاج حکومت رو از ایرج بگیر و اون رو هم مثل ما از خودت دور کن یا اینکه ما از شرق و غرب به تو و ایرج حمله میکنیم. پیامرسان هم با سرعت خودش رو به کاخ فریدون رسوند و اون پیامرسان ابراز خجالت کرد و گفت من فقط یک پیامرسان هستم و یک خبر تند و گستاخانه‌ای برات دارم و بعد پیغام سلم و تور رو به فریدون گفت. فریدون عصبانی شد و گفت من منتظر همچین روزی بودم، این رو در طالع دیده بودم و ذات این دو پسر خودم رو میشناختم. الان دیگه اون ذات آشکار شد و الان هم جواب من رو به اونها برسون. به اونها بگو من هم یک روزی جوان بودم، مثل شما بودم. الان پیر شدم و این پیری و ناتوانی سر شما هم میاد. از جنگ و اختلاف بیهوده دوری کنید. من این تقسیم بندی رو بر اساس انصاف و مشورت انجام دادم. الان هم من دیگه پیر شدم و در موقعیت جنگ و دعوا نیستم. فقط برای شما نصیحت دارم، این اختلافات رو کنار بذارید. اون قاصد رو روانه میکنه که پیغام رو به تور و سلم برسونه و بلافاصله با ایرج یک گفتگویی انجام میده و تمام اتفاقات رو برای ایرج توضیح میده. بعد به ایرج توصیه میکنه که برادران تو در حال آماده سازی برای یک جنگ هستن. تو زودتر آماده شو و پیش دستی کن و اگر میخوای شکست نخوری تو به اونها حمله کن. اما ایرج به کلی یک نظر دیگه ای داره و میگه این پادشاهی از اساس چه ارزشی برای من داره که بخوام با برادرانم بجنگم؟ من اصلا این پادشاهی و حکومت رو نمیخوام و به جای جنگ حضوری میخوام برم پیششون و با اونها صحبت کنم و بهشون بگم از جمشید عبرت بگیرید. از جمشید که دیگه بزرگتر نیستید. دیدیم که چه بلایی سر جمشید اومد و پادشاهی براش نموند. ما هم همینطور هستیم. فریدون بهش هشدار میده که تو اقتضای طبیعت این نرم خوبی و خوبی هست. این تو هستی که ذات خوبی داری، اما برادران تو
چنین ذاتی ندارن و تو داری خودت رو به دهن اژدها میندازی. اونها دنبال جنگ هستن، تو دنبال محبت هستی؟ اونها میخوان به تو آسیب بزنن و تو میخوای باهاشون مذاکره کنی؟ اما جلوی ایرج رو نگرفت و بهش گفت هر جور که خودت صلاح میدونی. اگر فکر میکنی اینطوری بهتره برو به سمتشون. من هم یک نامه ای می نویسم برای این دو برادر و خبر اومدن تو رو به اونها میدم. اختلاف ایرج با دو برادر پایه اصلی تمام داستانهای بعدی شاهنامه میشه.